سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یه ذرت مکزیکی خوشمزه و آسون به سبک خیابونی رو ببینیم. درست کردن این ذرت مکزیکی خیلی راحت و خیلی سریع آماده میشه. مواد لازم: ذرت شیرین پخته شده یا کنسروی 700 گرم، قارچ 7 عدد یا 200 گرم، پنیر پیتزا 150 گرم، سس مایونز 3 قاشق غذاخوری پر، آب لیمو 3 قاشق غذاخوری، کره 40 گرم یا 2 قاشق غذاخوری، نمک 1 قاشق چایخوری سرصاف، پودر فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری، فلفل قرمز 1/4 قاشق چایخوری که سلیقه‌ایه و میتونین کم و زیادش کنین و پودر آویشن 1 قاشق چایخوری پر. اگه دوست داشتین میتونین از یه مقدار کالباس هم استفاده کنین. با این مقدار مواد میتونین برای 5 نفر ذرت مکزیکی درست کنین. خب برای شروع اول قارچا رو ورقه‌ای خورد میکنیم. ببینین ضخامتش باید در حدی باشه که نه خیلی نازک باشه و نه خیلی ضخیم. حالا یه مایتابه با دیواره بلند یا یه قابلمه رو میذارم رو حرارت ملایم. کره رو میریزم و اجازه میدم که کره آب شه. خب بعد اینکه کره آب شد قارچای خورد شده رو اضافه میکنم. کمی هم میزنم و بعد حرارت رو بیشتر میکنم. و آب لیمو رو اضافه میکنم که هم قارچا رنگشون سیاه نشه و همین که خوش‌طعم‌تر شن. حالا با حرارت متوسط رو به بالا قارچ رو تفت میدم که هم بپزه و همین که آبش یه مقدار گرفته شه و بعداً آب نندازه. اگه از حرارت کم استفاده کنی قارچا خیلی بیشتر آب میندازن. پس برای تفت دادن از حرارت کم استفاده نکنی. خب من قارچ رو تفت دادم و آب اضافیش کشته شد و فقط اون کره‌ای که اضافه کرده بودیم مونده. دیگه بیشتر از این تفتش نمیدم چون نمیخوام که سرخشون کنم. حرارت رو کمتر میکنم و حالا بهش ذرت پخته شده رو اضافه میکنم. من تقریبا آب اضافی ذرت رو گرفتم اما نذاشتم که کاملا خشک شه و یه مقدار حالت خیس و رطوبت داره چون این آب که تبخیر میشه باعث میشه که ذرت گرم شه و دماش بره بالا و مغزش سرد نمونه. ذرت رو خوب با قارچ مخلوط میکنم و کمی تفت میدم تا آب اضافی ذرت کشیده شه و تبخیر شه و ذرت ها گرم شن. خب بعد اینکه آب اضافی ذرت تموم شد بهش نمک، پودر فلفل سیاه، فلفل قرمز و پودر آویشن رو اضافه میکنم و حدود 1-2 دقیقه تفت میدم که ادویه خوب مخلوط شه با مواد. خب بعد 1-2 دقیقه حرارت رو خیلی کمترش میکنم و سس مایونز رو اضافه میکنم و مخلوط میکنم. اگه دوست داشتین میتونین از سس بیشتری هم استفاده کنین. حالا بهش پنیر پیتزا رو اضافه میکنم و کمی مخلوط میکنم. بعد اینکه کمی هم زدم حرارت رو خاموش میکنم و دوباره یه مقدار هم میزنم تا با حرارت مواد پنیر پیتزا آب شه و کاملا مخلوط شه. حواستون باشه که از پنیر پیتزای یخزده یا خیلی سرد استفاده نکنین که دمای مواد رو بیاره پایین و آب نشه پنیر. خب الان دیگه ذرت مکزیکی ما آماده است.
میبینین پنیرش هم خوب کش اومده و بیش از حد بهش پنیرم اضافه نکردیم که موادمون خیلی سفت و سنگین شه. حالا تا گرمه میریزمش داخل ظرف سرو. عطر و طعم این ذرت مکزیکی بی‌نظیره و همونطور که دیدین درست کردنش هم واقعا راحت و زمان زیادی لازم نداره. من برای تزیین از سس مایونز استفاده میکنم و کمی پودر آویشن و یه مقدار چیپس خلالی. امیدوارم شما هم درستش کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.